زندگی هیچ وقت طوری نبود که من میخواستم. زندگی من مثل تیرمو بود. هر وقتی که به خواسته هایم نزدیک شدم نوبت خزانش رسید. میخواهم کنارم یکی رو داشته باشم که هر وقتی که در تکیه او خوابم برد سرم را در شانه هایش گذارد. نترسم. از زندگی فقط یک چیز را مختم، نزدی همه خنده کردن، چون خوب نبودن حالم برای کسی مهم نبود. این از تمام دردهایم دیده سخت‌تر بود، چون هر وقتی که دلم درد داشت خندیدم، ولی درون خون گریستم. به تنهایی با خودم، با خیالم میان چهار دیوار. کسی را نداشتم که اشکایم را پاک کند و بگوید من با تویم. آنهایی را که خواستم رفتن و آنهایی را که نمیخواستم